بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. بینندگان ارجمند و گرامی، در هر کجایی که هستید و در این لحظات دارید تصاویر ما را مشاهده می کنید، خدمت تک تک شما عزیزان عرض سلام و ادب و خسته نباشید دارم. امیدوارم که از نعمات بیکران پروردگار یکتای بی همتا بهره‌مند و برخوردار باشید. با برنامه دیگری از سری برنامه های خلق عظیم در خدمت شما گرامیان هستیم و با اجازه شما خدمت جناب مولانا صاحب مجیب الرحمن انصاری کارشناس برنامه نیز عرض سلام و ادب و خسته نباشید دارم. جناب مولانا صاحب سلام علیکم. تشکر. من هم خدمت شما جناب استاد بزرگوار و خدمت همه بینندگان عزیز و گرامی عرض سلام و ادب و احترام دارم. سلامت باشین. تشکر جناب مولانا صاحب بزرگوار. خب بینندگان عزیز و گرامی، امروز در این جلسه بار دیگر در خدمت شما هستیم با بحث دیگر از مباحث اخلاقی و از مباحث این برنامه خلق عظیم. آیا امکان دارد که برای مسلمان افتخار و سعادت و خوشبختی بالاتر و فراتر از محبوبیت پروردگار و محبوب بودن در نزد پروردگار و دوستی با پروردگار میسر گردد؟ الله تعالی در کتابش می فرماید ان الله یحب المحسنین. و آیا می توان معیت بالاتر از معیت و همراهی بالاتر از همراهی پروردگار یکتای بی همتا را سراغ کرد؟ الله متعال در جای دیگر از کتابش می فرماید ان الله مع الذین اتقوا والذین هم محسنون. و آیا رحمت بالاتر و فراتر از رحمت پروردگار یکتا شامل حال انسان می گردد؟ چنانه که خود الله تعالی می فرماید ان رحمت الله قریب من المحسنین. انشاءالله که از خلال آیاتی که تلاوت شد و آیاتی که خدمتتان عرض گردید، موضوع این برنامه از سری برنامه های خلق عظیم روشن شده باشد. موضوع این هفته برنامه من احسان هست و با جناب مولانا صاحب مجیب الرحمن انصاری هستیم. جناب مولانا صاحب بزرگوار، چه بهتر است که بحثمون را از این فرموده الله تعالی آغاز کنیم که الله تعالی می فرماید ان الله یأمر بالعدل والاحسان. چون وقت ما همه مباحث اخلاقی را در این برنامه مطرح می کنیم، قرآن کریم مملو از این بحث است و مملو از این آیاتی است که به این موارد و به این خویها و سرشتها اشاره کرده است. در اینجا منظور از احسان چیست؟ الحمد لله رب العالمین والصلاة والسلام علی رسول محمد وعلى آله واصحابه اجمعین. قال الله تبارك وتعالى في القرآن العظيم فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الله يأمر بالعدل والإحسان صدق الله العظيم. قبل از این که جناب استاد بزرگوار پیرامون آیه مبارکی که شما فرمودیم اشاره بشه، ما باید قبل از شروع برنامه و آغاز برنامه خود احسانر، معنا و مفهوم احسانر از لحاظ لغوی و از لحاظ اصطلاحی باید ما بفهمیم و بدانیم تا اینکه بینندگان عزیز و گرامی ما تا اخیر برنامه یا اینکه برنامه دیگری اگر با این برنامه وصل میشه
بفهمن و بدانن که احسان چی هست. بله. چون خود احسان یک لغت و یا یک واژه عربی هست. بله. شاید بعضی از بینندگان ما به این فکر باشن احسان چی معنا داره، چی مفهوم هست و این چی ربط و ارتباط به برنامه خلق عظیم و یا روی این موضوع داره. خود احسان در قرآن و در احادیث رسول صلی الله علیه و سلم با واژه های مختلفه، با عبارات مختلفه، با صیغ مختلفه ذکر شده. اگر بخوایم که احسان لغتاً احسان به معنای نیکویی، احسان به معنای دلجویی، احسان به معنای معامله خوب، احسان به معنای رفتار خوب، گفتار خوب، کردار خوب، همه زیبایی ها رو در بر میگیره. اما اصطلاحاً که بخوایم احسان بیان بکنیم، اگرچه تعریف های زیاده بیان شده، فقط من یکی از اون اصطلاحات رو بیان میکنم که در تحت احسان گفتن که کل عمل یمدح صاحبه فی الدنیا، هر عملی که صاحب و عمل مدح بشه در دنیا و ادامه و یثاب صاحبه فی الاخره فهو احسان، و در آخرت هم صاحب این عمل، صاحب این احسان دارای اجر و ثواب اخروی بشه. پس ما دانستیم که احسان به معنای نیکویی، احسان به معنای خوبی، دلجویی، و همچنین از همه مهمتر دانستیم که کسی که عمل احسان، نیکویی را انجام میده در دنیا مدح بشه و در آخرت هم صاحب اجر و ثواب و اینها قرار بگیره. پس عملی که باعث مدح فرد شوه و او عمل اجر و ثواب را در پی داشته باشه، به او ما میگیم احسان. اما اگر فرضاً جناب مولانا صاحب سوال مطرح میشه که اگر مردم مدح کنن، درست است، عمل من انجام بدم که مورد مدح مردم قرار بگیرم من فرد و در پیشگاه الله تعالی بریم اجر و ثواب در نظر گرفته نشود یا نصیبم نشود، به این چی میگی؟ خود احسان وقتی که پس برمیگردیم به اون آیه‌ای که شما اشاره فرمودیم، مسئله احسان مسئله اختراع بنده نیست، فرمان بنده نیست، دستور بنده نیست، این قانونی نیست که بشر آماده باشه ساخته باشه که ما به انجام از او هیچ پاداش نگیریم و به ترک او هیچ مؤاخذه نشیم. الله سبحانه و تعالی وقتی میفرماید ان الله یأمر بالعدل والاحسان، پس در این قسمت ما خیلی از اعمال در دنیا داریم که اگر شخص انفاقی داره، خب طبعا در این انفاق مورد مدح دیگران قرار میگیره. بله. ما میبینیم یک شخص در دنیا دلجویی داره، یک شخص در دنیا کلام نیکی داره، کلام زیبایی داره، مورد مدح و ستایش قرار میگیره. اما به این که در آخرت اگر اجر و ثواب نگیره و اخذ نکنه، بدون شک این عمل ریا است. وقتی ریا بود، شما ببینیم ما خود وقت احسان میگیم از ضد احسان میفهمیم. ضد احسان چیه؟ اساءه هست. ضد احسان چیه؟ قبحه، زشتیه. پس عملی که به پیشگاه الله سبحانه و تعالی ارزش نداشته باشه و مورد قبول واقع نشه، در آخرت اجر نداره. وقتی اجر نداشت در دنیا، ولو که هر قدر مدح بشه در دنیا، هر قدر ستایش بشه، این ما نمیتونیم احسان بگیم. این دیگه اسمش تغییر میکنه، اگر عمل اساءه میشه، اسمش تغییر میکنه، ریا میشه. یک شخص روزه میگیره، زکات میده، حج میره، اگر در اعمال از این رسول صلی الله علیه و سلم میفرمایند انما الاعمال بالنیات، تمام اعمال بستگی به نیت ها داره. حالا شخص وقت انفاق میکنه، روزه میگیره، زکات میده، اینا همه شامل میشه در داخل احسان. اگر نیتی لله بود، پاداش اخروی داشت، این میگیم احسان. چون از این تعریفی که ما نمودیم، کل عمل یمدح صاحبه فی الدنیا، صاحب این عمل در دنیا مدح بشه، دوم و یثاب صاحبه فی الاخره، در آخرت ثواب بگیره.
اگر در آخرت ثواب گرفت و در دنیا مدح شد این احسان هست، و اگر در دنیا مدح شد و در آخرت ثواب نگرفت این احسان نیست، از قبح هست و زشتی هست و بالآخره همون اساءه هست و یا ریا میشه یا عجب میشه یا سمعه میشه که اینها از صفتهای باز رذیله و خبیثه و بالآخره هیچ ارزش پیشگاه الله نداره. احسان زیبایی، ضد آن قبح و زشتی و محسن انسان نیکوکار و مسیء کسی که بدکار هست، زشت، عمل زشت انجام میده. خب بگردیم جناب مانوس به آیه. الله سبحانه وتعالی در این آیه که شما تلاوت فرمودیم میفرماید ان الله یأمر بالعدل والاحسان. الله سبحانه وتعالی در این آیه مبارکه امر میکنه، امر الله سبحانه و تعالی هست به عدل و به احسان. قبل از این که ما پیرامون احسان اشاره کنم میخوام در این جا این را بگم که از لحاظ درجه و مقام آیا عدل بالاتر هست یا احسان؟ سبحان الله. مسئله عدل در حالتی که الله سبحانه و تعالی چقدر عدالت در آیات زیاده و رسول صلی الله علیه و سلم چقدر آیات درباره عدل و کسی که عدالت داره، کسی که در یک پادشاه عادل، یک وزیر عادل، یک سرپرست مدرسه عادل، حتی کسی که در بین خانواده، بین اولادا، بین ازواج اینها عدالت داره. مسئله عادل همونه که در روز قیامت 7 گروه در زیر سایه عرش پروردگار عالم قرار میگیرن، یکی از آنها پادشاه عادل هست. اما میمونه قضیه احسان، آیا مقام احسان بالاتر است یا مقام عدل؟ بسیاری از علما میفرمایند که مقام و درجه احسان بالاتر از عدله. چرا؟ به خاطر چی؟ چون قضیه عدل یک قضیه که انسان با معامله‌ای که قرار داره، یعنی طرف حق و حقوقی که از ما میخواه ما بری از او عدالت میکنیم. اعطای حق عدل است. عدله. اما ما احسان حق یک شخص رو وقتی بری از او دادیم ما میشیم عادل. بله. اما احسان حقیه که شخص از ما نمیخواه ما بری از او احسان میکنیم. فراتر و بالاتر از عدل هست. نکته دیگر که در این آیه الله سبحانه و تعالی اهمیت احسان را نشان میده. ما در آیات زیادی که بحث اوامر الله سبحانه و تعالی هست که الله سبحانه و تعالی امر میکنه به نماز، امر میکنه به زکات، امر میکنه به حج، امر میکنه به جهاد، امر میکنه بالاخره به مسائلی که از ارکان اسلامی و شرعی هست. در این آیه هم الله سبحانه و تعالی امر میکنه. پس امر الله سبحانه و تعالی در اینجا احسان در احکامات ما داریم که احسان واجب هست. بعضی وقت میشه احسان واجبه. چگونه احسان واجبه؟ مثلا در احسان با الله سبحانه و تعالی، یعنی احسان با الله سبحانه و تعالی یعنی اخلاص در عبادت پروردگار عالم، این جزء واجبات هست. مثلا در به خاطر قبولیت ما اگر ما تعریف دیگر یا لغت دیگری از احسان برای بینندگان داشته باشیم، احسان یعنی اخلاص. اخلاص هست. رسول صلی الله علیه و سلم درباره قبولیت اعمال و الله سبحانه و تعالی حتی درباره قبولیت اعمال برای ما دستورات دادن، برای ما قواعد و ضوابط را گذاشتن. ارتباط به قبولیت اعمال، ما میخوایم نماز ما قبول بشه، حج ما قبول بشه، حتی اخلاقی که داریم میخوایم قبول بشه، اعمال صالحی که داریم میخوایم قبول بشه. دو شرط گذاشته شده که یکی در عبادت اخلاص باشه، بله، و شرط دوم متابعت از رسول صلی الله علیه و سلم باشه. پس در عبادت ما با الله سبحانه و تعالی که هست، اگر احسان نبود، اخلاص نبود، او به پیشگاه الله. پس بعضی وقتها احسان واجب هست، بعضی وقت احسان حالت استحباب و اینها را به خود داره. الله سبحانه و تعالی در این آیه مبارکه ان الله یأمر بالعدل والاحسان، الله هست که امر میکنه به احسان و نیکوکاری. و همچنین پیرامون احسان حدیث جبرائیل علیه السلام که بارها و بارها از زبان علما و اینها حتما بینندگان عزیز و گرامی شنیدن که جبرائیل علیه السلام میآید داخل مسجد رسول صلی الله علیه و سلم با لباسهای سفید و بسیار با ادب و احترام اینها داخل میشه و مینشینه در مقابل رسول صلی الله علیه و سلم و سوال میکنه. از جمله سوالات جبرائیل علیه السلام یکی اینه که و ما الاحسان، احسان چیست؟ احسان چیست؟ قبل از این که من بیان کنم که
احسان چی هست. بله قبل از این که من این را بیان بکنم میخوام این نکته بگم. جبرائیل علیه السلام آماده. حالا جبرائیل از پیش خود نمی آیه، بله دستور الله سبحانه و تعالی می آیه. و انه لتنزیل رب العالمین نزل به الروح الامین او به اذن ربهم، به اذن پروردگار عالم می آیه. جبرائیل علیه السلام چنین نبود که در آسمان ها نشسته باشه و بعد با فکر خود و اندیشه خود و به اختیار خود حرکت بکنه بگه برم من از پیامبر یک سوال بکنم و بالاخره یک ملاقات بکنم. رب العالمین او را میفرسته. جبرائیل امین میآید در کنار رحمت للعالمین. حالا میاد چی سوال میکنه؟ مهم اینه ما وقتی که بخواهیم اهمیت یک موضوع درک بکنیم و متوجه بشیم ما حول او موضوع را نگاه میکنیم. الله سبحانه و تعالی با او عظمت و بزرگی، جبرائیل علیه السلام که مخلوق عظیم پروردگار عالم هست، رحمت للعالمین، اشرف مخلوقات، سید الانبیا. جبرائیل میآیه. حالا در لحظه‌ای که در این لحظه شاگردان مسجد النبوی صلی الله علیه وسلم نشسته اند، ابوبکر و عمر و اینا همه حلقه زده اند در حلقه درس، میخوان از زبان رسول الله صلی الله علیه وسلم بشنون مسائل دین، مسائل اسلام. جبرائیل میآیه و به شکل چی میآیه؟ به شکل یک انسان میآیه مینشینه. و ما الاحسان، احسان چیست؟ در حدیث طویلی که در بله در حدیثی که وقتی که و ما الاحسان رسول صلی الله علیه وسلم برایش بیان میکنن، احسان اینه که ان تعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه یراک. خیلی مهمه. در بین سوالهایی که جبرائیل میکنه موضوع مهم احسان هست. این که ان تعبد الله، الله را عبادت کنید. خب چگونه عبادتی؟ ان تعبد الله كأنك تراه، گویا که الله را میبینید. خب چگونه گویا الله را میبینید؟ یعنی ما وقتی که در یک محفل میریم دیگه حالتی داریم، با یک شخصیت مهم قرار میگیریم، در مقابل معلم و استاد استادیم دیگه حالتی داریم، در مقابل یک وزیر دیگه حالتی داریم، در مقابل یک رئیس جمهور دیگه حالتی داریم. گفت شما یک محفل مهم، یک جلسه مهم، حالت ها مهم. حتی جناب استاد بزرگوار هیچ کس به خانه نباشه، فقط یک کامera گذاشته باشه بگن که این کامره تسجیل هست، ثبت میکنه، دیگه حالتی داریم. اما مقابل پروردگار عالم، پروردگاری که صاحب عرش و فرش هست، صاحب زمین و آسمان هست، مالک یوم الدین هست، رسول صلی الله علیه وسلم میفرمایند ان تعبد الله كأنك تراه، چنان عبادت کنید که گویا الله را میبینید. یک درجه احسان. خوشا به حال کسانی که به این درجه هستند که وقت عبادت چنان به این حس و به این حالت قرار دارن که وقت عبادت چنان عبادت اینه که گویا الله را میبینن. درجه دوم فإن لم تکن تراه، اگر به این درجه نرسیدید، حالا این احساس برای شما دست نداد، این مقام را درک نکردید، مقامی هست. کسی که دارای این مقام رسید خوشا به حالش، و کسی که به این مقام نرسید مقام دیگری هم هست از احسان. بله فإن لم تکن تراه فإنه یراک. اگر باز به این مقام نرسیدید این درجه را مد نظر داشته باش که وقت عبادت میکنید متوجه باشید که الله تو را میبینه. به این دیگه درجه‌ای که اگر انسان به این درجه نرسید دیگه خیلی چیزها را از دست میده. چون اخلاص که از دست داد، مثل که در جسم انسان روح چقدر اهمیت داره. روح که وقتی از قالب جسم انسان خارج شد دیگه انسان میگن میت و بعدا میبرن و دفن میکنن. در عبادت ما هم روح عبادت ما اخلاص هست، احسان هست. اگر این روح
از عبادت ما خارج شد، در عبادت اخلاص نبود. ببینیم ابراهیم علیه السلام شعارنا ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی بچی؟ لله رب العالمین لا شریک له. ابراهیم علیه السلام میخواد که اظهار بکنه همان احسان و اخلاصی که در عبادت خود داره. در آیه دیگه ابراهیم علیه السلام انی وجهت وجهی للذی فطر السماوات والارض. ابراهیم علیه السلام میخواد که نشان بده همان اخلاص و احسان خود را. به همینه که الله سبحانه و تعالی وقتی ابراهیم را با این اخلاص و با این احسان و با این زیبایی میبینه، ان ابراهیم کان امه. وقتی که انسان مخلص شد، احسانش درست شد، خلق و خویش درست شد نسبت به پروردگار عالم، نسبت به بندگان الله سبحانه و تعالی، این ولو که یک فرد باشه تبدیل میشه به یک امت، چون فکرش فکر عالمی میشه، اندیشش اندیشه عالمی میشه و بعد تنها بر خود فکر نمیکنه، فکر میکنه که چگونه من اخلاص رو به دست بیارم، چگونه احسان رو به دست بیارم. پس الله سبحانه و تعالی در این آیه عظمت و یا بزرگی یا میخواد که همان درجه و جایگاه احسان رو نشان بده که ان الله یأمر بالعدل والاحسان فرموده و امر الله سبحانه و تعالی. و الله سبحانه و تعالی باز هم میخواد که بیشتر نشان بده قضیه احسان. جبرائیل روان میکنه پیش رسول صلی الله علیه و سلم، برو ای پیامبر سوال بکن. شما میفهمیم و میدانیم که در قضیه سوال بیشتر طالب متوجه میشه، شاگرد متوجه میشه و حتی معلم بیشتر متوجه میشه. الله سبحانه و تعالی میخواست حبیب خود را، رسول خود را متوجه بسازه که این قضیه مهم است و شاگردانی که فردا به وسیله این شاگردان دین الله سبحانه و تعالی حفظ میشه، اینها متوجه بشن و اهمیت و جایگاه احسان را بفهمن و بدانن. بحث احسان در برابر الله تعالی که همانو احسان و نیکویی و انجام عبادت به طور احسن و به طور درست و به طور کامل آن هست، خیلی ها بحث جالب و زیباست. جناب مهندس اگر فرضاً مثال بتیم ولله المثل الاعلی، که اگر ما در جای کار میکنیم، در جای مصروف کار هستیم، صاحب کار یا شخصیت مهمی که در نزد او کار میکنیم استاده باشه بالای سر ما در حضورش، حتما کار به طور احسن و بهتر و دیگه کاملترش انجام میگیره. و اگر در درجه پایینتر بیم، اگر صاحب کار در محل کار حضور نداشته باشه و چنانه که شما اشاره کردین از طریق کامره های مدار بسته کار انسان مراقبت بکنه و نظارت بکنه، باز هم یک درجه از احسان وجود داره که درجه دومش است. ولله المثل الاعلی. انسان گفتیم در بحث عبادت چنان پروردگارش عبادت بکنه که گویا الله تعالی را میبینه، در حال دیدن است. و اگر به او درجه نرسید، به درجه بعدی که تصور کنه که الله او را میبینه، اگر او نمیبینه الله او را میبینه. خب جناب مولانا صاحب، به اجازه شما و به اجازه بیننده های عزیز و گرامی میریم سراغ یک میان برنامه و پس از این وقفه انشاءالله دوباره در خدمت شما با ادامه موضوعمان که احسان هست خواهیم بود. وهدي الرسول إمام الورى وأقف طريقا به الصالحون. رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودند هر شخصی که از ترس خدا بگرید داخل آتش نخواهد شد مگر زمانی که شیر دوشیده شده از پستان حیوان به آن بازگردد. أعيش الحياة بنور الكتاب وهدي الرسول إمام الورى
وأقفوا طريقا به الصالحون مضوا للرشاد وحكيم طاهر. خب بینندگان ارجمند و گرامی، با عرض سلام مجدد و دوباره در خدمت شما هستیم و بحثمان را که پیرامون خلق دیگری از اخلاق اسلامی است و خلق احسان هست پی میگیریم. جناب مولناس بزرگوار، البته هر کس ادعای محسن بودن را میکنه، میگه من محسن هستم و در قرآن کریم چنان که شما اشاره کردین کلمه احسان با اشتقاقات آن خیلی ها زیاد تکرار شده. میخوایم بدانیم که آیا در قرآن کریم به نمونه های از اعمال محسنین اشاره شده و اینکه منظور از محسن و احسان در اونجا چی بوده و به چه تعابیر اشاره شده؟ مسئله محسن یا محسنین در قرآن عظیم الشان فقط تنها لفظ محسنین که جمع محسن هست بیش از 30 مرتبه ذکر شده به عبارت هایی که الله سبحانه و تعالی میفرماید ان الله یحب المحسنین، به عبارتی که وذلك جزاء المحسنین فإن الله لا يضيع اجر المحسنین واصبر فإن الله لا يضيع اجر المحسنین ان الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون وإن الله لمع المحسنین. اما خب این آیات در قرآن عظیم الشان وقتی بیان شده قبل از ان الله مع المحسنین ان الله يحب المحسنین، الله سبحانه و تعالی انسان‌های محسن رو بیان میکنه چی کسانی هستند. نمونتاً ما به چند آیه اشاره میکنم. الله سبحانه و تعالی مثلا میفرماید و اذ قلنا ادخلوا هذه القرية، وقتی که الله سبحانه و تعالی به بنی اسرائیل میگه شما داخل شوید به این قریه، شما وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة نغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين. از این آیه این دانسته میشه که دوری از گناه، الله میگه دور شوید از گناه، گناه را ترک کنید، سجده کنان در حال طلب آمرزش. پس به خاطری که برای بیننده واضح بشه دوری از گناه صفت محسنین هست یا از اخلاق محسنین هست، طلب آمرزش، توبه، استغفار، اینها. و بعد الله میفرماید و سنزید المحسنین. پس انسانی که توبه کرد محسن هست، انسانی که طلب مغفرت کرد محسن هست، انسانی که طلب آمرزش کرد محسن هست. در آیه دیگر الله سبحانه و تعالی میفرماید و انفقوا فی سبیل الله، اخیر آیه میفرماید ان الله یحب المحسنین. انسان هایی که انفاق میکنن در راه الله سبحانه و تعالی اینها نیکوکار هستند، اینها محسن هستند. کسی که در راه الله سبحانه و تعالی انفاق داره، کسی که از علم خود انفاق میکنه، کسی که از مال خود انفاق میکنه، کسی که از وقت خود انفاق میکنه، این در حقیقت کیست؟ این محسن هست. ان الله یحب المحسنین. در آیه دیگه وقتی که الله سبحانه و تعالی قضیه مسائل زن و شوهر رو بیان میکنه که در ابتدا وقتی که میخواست عقد صورت بگیره یا عقد صورت گرفت، اما قبل از اینکه مهریه تعیین بشه، قبل از اینکه مسائل دیگر پیش بیایه، طلاق صورت میگیره. الله سبحانه وتعالى با این مسائل هم بیان میکنه که لا جناح علیکم ان طلقتم النساء ما لم تمسوهن او تفرضوا لهن فریضة فمتعوهن متاعا الى آخر آیه که الله سبحانه وتعالى میفرمایه که وقتی اگر شما طلاق دادید، هنوز مهریه تعیین نکردید، حالا دیگه این جدا شدن شما چنان باشه که حقا علی المحسنین، لازم اینه که شما نیکوکاری را پیش رو بگیرید.
شما دیگه در بحث طلاق. مسئله طلاق نه این که در قضای متاسفانه که امروز حتی مسئله طلاق هیچ وقت به نیکویی انجام نمیشه متاسفانه. ما طلاق سنت بسیار کم داریم، اکثر طلاق ها به بدعت و به اینها کشانده میشه. پس به اینه که الله سبحانه و تعالی انسان هایی که حتی زن و شوهری که حتی نمیخوان با هم دیگر زندگی کنن، نمیتوانن با هم دیگر زندگی کنن، از لحاظ فکری مشکل دارن، از لحاظ سلیقگی مشکل دارن، از لحاظ عقیدتی مشکل دارن، از هر لحاظ بالاخره مشکلات سر راه از اینا آمده که مراحل طی کردن، یعنی نصیحت شدن، از جانبین نشستن، اینها رو نصیحت کردن، اون مراحلی که شریعت برای اینا تعیین کرده یک طی کردن اما نشد. حالا میخوان جدا بشن. وقت جدا شدن لازم اینه که اینها به خوبی و زیبایی جدا بشن. حتی در بحث آیه بعدی از این که میگه الطلاق مرتان فامساکم بمعروف او تسریح باحسان. یعنی وقتی حتی جدایی میکنی ولو که ما قبلا اشاره کردم که زن و شوهر در بدایت مثلا زندگی بودن، ولو که در نهایت زندگی باشن 10 سال 20 سال 15 سال با هم دیگر زندگی کردن، حالا نمیخوان با هم دیگر زندگی کنن، دیگه چنین نشه که وقت طلاق بالاخره دشمنی و عداوت و اینها. میگه زن چه کار بکن؟ الطلاق مرتان فامساکم بمعروف، یا اور به خوبی و زیبایی پیش خود نگه دار، با عشق و محبت و صفا و صمیمیت با هم دیگر زندگی کنید. اگر نمیشد او تسریح به احسان، به خوبی جدا شوید، به احسان جدا شوید، به شکل زیبایی از هم دیگر جدا شوید، نه به شکل زشت و ناروایی و اینها. آیه دیگه پس این افراد اگر چنین کردن اینها محسن هستن، اما اگر نکردن اینها از این درجه و از این مقام میافتن، محسن نیستن، مسیء میشن خود به خود. نکته دیگر اینه که الله سبحانه و تعالی در آیه دیگر میفرماید و الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس. خیلی مهمه جناب استاد بزرگوار بحث احسان و بحث نیکویی. الله سبحانه و تعالی افراد محسن رو به ما معرفی میکنه. محسن چی کسیه؟ انفاق میکنه در حال خفی و در حال علنی، در حال سر و در حال علنی، واضح و آشکارات صدقه میکنه، انفاق میکنه و در حال پنهان صدقه میکنه. والکاظمین الغیظ والعافین عن الناس، خشم خود را فرو میخوره، عصبانی نمیشه زود. والعافین عن الناس، عفو داره از مردم. اگر کسی برای ظلم میکنه کوشش میکنه ببخشه، اگر کسی بالاخره امرای بدخلقی میکنه، تعبیر قرآن که عباد الرحمن و اذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. وقتی چنین شخص چنین عملی را انجام داد میشه از جمله محسن. ان الله در ادامه همین آیه میفرماید والله یحب المحسنین. آیه بعدی که آیات زیاد هست، من به یکی دو نمونه دیگه اشاره میکنم. آیه الله سبحانه و تعالی میفرماید فاعف عنهم واصفح ان الله یحب المحسنین. صفات عفو صفات محسن هست، صفات گذشت صفات محسن هست. میخوای جز محسنین بشی که الله تو را دوست داشته باشه، عفو پیشه خود بساز، گذشت پیشه خود بساز، عفو داشته باش. نکته دیگر که و آیه دیگر الله سبحانه و تعالی میفرماید ليس على الذين آمنوا وعملوا الصالحات جناح فيما طعموا اذا ما اتقوا وآمنوا وعملوا الصالحات ثم اتقوا واحسنوا والله يحب المحسنين. شأن نزول این آیه مبارکه اینه که وقتی که شخص آمد یا رسول الله در دوران جاهلیت کسانی که شراب خوردن حکم اینا چیه؟ اینا خوردن شرابر به دوران جاهلیت. الله سبحانه و تعالی این آیه را نازل کرد لیس علی الذین آمنوا وعملوا الصالحات جناح فیما طعموا. از اون چیزی که خورده شده در دوران جاهلیت الان ایمان آوردن و عمل صالح انجام میدن دیگه گناهی نیست برای اونها. اسلام همه چی کرد؟ یجب ما قبله، همه را از بین برد، یخدم ما قبله. حالا در اینجا که تقوا و خدا ترسی و اعمال صالحه انجام میده از جمله چی میشه؟ از جمله محسنین که ادامه میفرماید و احسنوا ان الله یحب المحسنین. نکته دیگر جناب استاد بزرگوار آیه دیگه خیلی مهمه. الله سبحانه و تعالی میفرماید ولا تفسدوا في الارض. در ابتدای آیه ولا تفسدوا في الارض ان رحمت الله، اخیر آیه باز میگه ان رحمت الله قریب من المحسنین.
حالا یک شخص دستی و فساد میکشه، دستی و فساد میرسه. حالا فساد انواع فساد، فساد اخلاقی، فساد اداری، فساد اجتماعی، فساد دینی. میتونه جامعه فاسد کنه ولی فاسد نمیکنه. میتونه رشوت بگیره، رشوت نمیگیره. میتونه یک زن مورد آزار و اذیت، دختران مسلمان، فرزندان مسلمان، میتونه مورد آزار و اذیت قرار بده، قرار نمیده. خود همین ترک گناه و ترک فساد، این شخص از جمله چی میشه؟ محسنین. از جمله محسنین سبحان میشه. الله. این هم واقعا رحمت است. رحمت پروردگار عالمه. یک شخص توان داره، زور داره، میتونه دیگران اذیت کنه، اذیت نمیکنه. میتونه چند نفر رو بندی کنه، از اونا پول بگیره. همین که نمیکنه این عدل نمیکنه. اما باز هم از رحمت الله است که او را در جمله محسنین قرار میده. این الله سبحانه در ادامه که وقتی شما بحث رحمت میگیم، الله در ادامه آیه نمیگه ان الله يحب المحسنین، میگه ان رحمت الله قریب من المحسنین. این نشان دهنده رحمت پروردگار عالمه. مثلا بیشتر ما جوانان، خواهر و برادر مثلا مد نظر، خود یک خواهر در اوج جوانیه میتونه بی‌حجابی کنه بر بازار، ولی چون ثمره و نتیجه یک فساد هست نمیکنه بی‌حجابی. همین که در خانه خود می نشینه و بی‌حجاب از خانه بیرون نمیشه و اگر بیرون میشه با حجاب اسلامی بیرون میشه، این جز محسنین هست. همین که یک جوان هر نوع گناهی، هر نوع زشتی از دستی میایه، میتونه بالاخره در فسق و در فجور و در قمار و در شراب و در اینا قدم بگذاره. امکانات برش میسر، زمین آماده است. زمین آماده، ولی این کار نمیکنه. پس فساد نکردن، گناه نکردن، اعمال زشت را انجام ندادن، این شخص میشه جزء محسنین. و همچنین درباره محسن و محسنین و اینها الله سبحانه تعالی میفرماید واصبروا، صبر. خیلی مسئله مهمه. بازم پیرامون آیه قبلی که الله سبحانه تعالی میگه ولا تفسدوا فی الارض، فساد نکنید در روی زمین. شما اگر فساد نکردید میشوید جز محسنین. صبر در تمام امور. اگر برای انسان گناه میسر میشه صبر میکنه. وقتی صبر کرد نتیجه صبر چی میشه؟ فإن الله لا يضيع اجر المحسنین. یک اجره این صبر. مصیبت رسید، به تجارت ضربه وارد شد، صبر میکنه. پدر و مادر و اولاد گرفته شد، صبر میکنه. مصیبت جانی رسید، مالی رسید، در این رسید، صبر میکنه. مقام صبر جناب استاد بزرگوار، یک آیه من همیشه به او چنان فکر میکنم که سبحان الله، مقام الصابرین، الله سبحانه تعالی میفرماید انما یوفى الصابرین اجرهم بغیر حساب. انما یوفى الصابرون صابرون اجرهم بغیر حساب. پاداش صابرین بی حسابه، بی حسابی که الله بگه چقدر هست. در این آیه الله سبحانه تعالی میگه واصبروا، صبر کنید. گناه برای تو میسر شد، صبر کن، گناه را انجام نده. رشوت برای تو میسر شد، صبر کن، نگیر. با او فقر خود بساز، با مشکلات خود بساز، صبر کن. اگر مجردی دل تو به طرف گناه و معصیت میل پیدا کرد و صبر میکنی و نتیجه صبر اینه که فإن الله لا یضیع اجر المحسنین، جز محسنین میشی، جز نیکوکاران میشی، جز محبوبان پروردگار عالم میشی. و الله سبحانه تعالی میگه اجر صابرین، اجر محسنین ضایع نمیشه و از بین نمیره. نکته دیگر اینه که من خلاصه جمع میکنم صحبت جناب استاد بزرگوار، کسی که میخواد جز محسنین بشه، او باید رنگ و بوی انبیاء علیهم السلام رو خود بگیره. شبیه انبیاء میشه، شبیه اولیای خدا میشه، شبیه صالحین و صدیقین و اینها میشه. الله سبحانه و تعالی وقتی بیان میکنه، وقتی میفرماید و وهبنا له اسحاق و یعقوب كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون. اینها بندگان برگزیده الله سبحانه و تعالی هستند. وقتی که الله سبحانه و تعالی همه اینها را بیان میکنه، در ادامه میگه اگر
تو به راه انبیا رفتی، خلقتو، احسانتو، روشتو اگر شبیه این انبیا علیهم السلام شدی چی میشه؟ و کذالک نجزی المحسنین. این پاداش محسنین هست. اینها نیکوکاران هستند. پاداش اینها هست. برادران یوسف وقتی یوسف رو میبینن و با او برخورد میکنن و بعداً بالاخره که داستان و قصه یوسف علیه السلام دوستا زیاد شنیدن، برادران یوسف چی میگن به یوسف؟ انا نراک من المحسنین. ما تو رو میبینیم از جمله نیکوکاران. یعنی نیکوکاری صفت انبیا علیهم السلام. و همچنین جناب استاد بزرگوار، حالا وقتی دانستیم بر راه نیکوکاری برای احسان قدم گذاشتیم، شبیه انبیا میشیم، شبیه اولیای خدا میشیم. بیایم یک نکته دیگر اشاره کنیم، اینه که وقتی که اهل جهنم، دوزخیان، چشم اینا به عذاب میفته، به عذاب داخل میشن، دوچار عذاب میشن، از الله سبحانه و تعالی چی درخواست میکنن؟ چی طلب میکنن؟ چی میخوان؟ الله سبحانه و تعالی میفرمایه حین ترى العذاب، زمانی که میبینن عذاب را، میبینن جهنم را، درخواست میکنن لو ان لی کرتا، ای کاش که یک مرتبه ما به دنیا بریم. بینندگان عزیز و گرامی باید خیلی موضوع دقت کنن. هنوز ما از این دنیا نرفتیم، هنوز فرصت داریم، فرصت زیادی هست. اهل جهنم، اهل معاصی، اونهایی که از این نعمت احسان محروم شدن، وقتی به عذاب دوچار میشن میگن لو ان لی کرتا، اگر یک مرتبه دیگه من در دنیا برم، این شخص میگه یک مرتبه در دنیا برم چه کار میکنم؟ فاکون من المحسنین، من کاری انجام میدم که جز محسنین بشم، عملی را انجام میدم که جز محسنین بشم. پس امیدواریم که الله سبحانه و تعالی به همه ما، به من گوینده، به عزیزان شنونده بالاخره توفیق بده که ما تلاش بکنیم که جز محسنین و اینها بشیم. و ده ها آیه دیگر هست جناب استاد بزرگوار که پیرامون محسنین و افراد محسنر الله سبحانه و تعالی به ما معرفی میکنه. البته جناب مهندس بزرگوار چنانه که بیننده های عزیز و گرامی هم واقف هستند، بحث احسان بحث خیلی ها وسیع و گسترده و متشعب است و نمیشه که در یک برنامه همه آنچه که درباره احسان آمده را بیان کرد. اگر بر بگردیم اندک به شما درباره احسان در عبادت، احسان یعنی با خالق صحبت کردین، بحث مخلوق ماند. اگر میشه اندک به برخی از زمینه های احسان با بندگان اشاره بفرمایین تا بعد از آن بریم پیرامون این که چه کسانی مثلا مقدمتر و اولاتر به احسان و نیکویی فرد مسلمان هستند. در قسمت احسان گفتیم که احسان ارتباط میگیره به عبادت الله سبحانه و تعالی و ارتباط میگیره احسان به خلق پروردگار عالم. چنان مسئله احسان وسیع هست که در تمام بادش اشاره کنن ابعادی میمونه. اگر ما بخوایم فقط احسان در عبادت الله سبحانه و تعالی اشاره کنیم نیاز به برنامه‌های جداگانه داره. فقط به طور خلاصه و فشرده طوری که شما فرمودیم در موضوع اولویت ها در بحث احسان، ما شاید الان یک نفر داشته باشیم در بین جامعه که احسان داره برای خلق ولی احسان با خالق فراموش کرده، یا احسان با خالق داره احسان با خلق فراموش کرده. درباره احسان با خالق همان طوری که حدیث اول حدیث احسان حدیث جبرئیل علیه السلام که اشاره شد ان تعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك، در تمام ابعاد عبادی
باید احسان باشه در نماز، در روزه، در زکات، در حج، در انفاق، در همه اموری که متعلق به عبادت هست. باید در روی عبادت ما اخلاص باشه. اما بعد از احسان به الله سبحانه و تعالی، وقتی در قرآن هم نگاه میکنیم، الله سبحانه و تعالی بعد از حق خود حق والدین رو بیان میکنه. و قضا ربک الا تعبدوا الا ایاه و بالوالدین احسانا. مسئله پس ما وارد شدیم به بحثی که چه کسی مقدمتر و اولاتر به احسان از جانب فرد مسلمان هست. بله. در اولترین، در نخستین درجه و نخستین مقام والدین قرار دارند. بدون شک در عرصه احسان به خلق نخستین کی هست؟ مجموعه که ما بیان بکنیم، یعنی بعد از نبی کریم صلی الله علیه و سلم که رسول الله صلی الله علیه و سلم جز خلق میشن و اشرف مخلوقات هستند و اشرف اونا که در رأس بالا بعد از الله سبحانه و تعالی. اما میمونیم بعد از این که احسان به والدین، احسان به والدین الله سبحانه و تعالی میفرماید و قضا ربک الا تعبدوا الا ایاه و بالوالدین احسانا. به والدین شما احسان کنید. حالا احسان به والدین، چون بحث ما تنها پیرامون والدین نیست، فقط همین قدر خلاصه و فشرده اینه که حرف زدن با والدین چگونه باشه، خدمت به والدین چگونه باشه، و این که با والدین از لحاظ جانی و مالی ما چگونه خدمت داشته باشیم. همه اینها که اگر ما بخوایم سه موردی که اشاره کردین انده که اگر توضیحات بتن نیاز هست، این مورد خیلی مهم است جناب مولانا. یعنی اگر فرد هر قدر نماز میخوانه، یعنی در عبادت الله سبحانه و تعالی تلاش کاملی داره، اما در قسمت والدین مثلا در پیرامون حرف زدن چنان با اونها برخورد شدید داره، چنان با اونها خشن حرف میزنه، این جز محسنین نیست. پدر و مادر، والدین، حق و حقوق اینا بعد از حق الله سبحانه و تعالی بیان شده. الله سبحانه و تعالی در آیه بعدی میفرماید، آیه دیگه میفرماید انشکر لی ولی والدیک، شما شکر مرا بکنید و شکر والدین پدر و مادر را داشته باشید. در قسمت والدین، در قسمت احسان حدیثی داریم از رسول صلی الله علیه و سلم که شخصی آمد، اقبل رجل الى نبی الله صلی الله علیه و سلم، الى نبی الله صلی الله علیه و سلم یعنی رسول صلی الله علیه و سلم، آمد به محضر نبی کریم صلی الله علیه و سلم فقال ابایعک علی هجرت والجهاد، ابایعک، من میخوام با تو بیعت بکنم، آیا در این بیعت ما چی میگی یا رسول الله؟ رسول صلی الله علیه و سلم فرمودن ابتغی العجر من الله، آیا طلب اجر میخوای اجر از جانب الله سبحانه و تعالی؟ این بیعت تو با من به خاطر چی هست؟ اجر، بله، به خاطر اجر هست، به خاطر مزد هست، به خاطر پاداش اخروی هست؟ بدون شک گفت که بله. و رسول صلی الله علیه و سلم فرمودن هل من والدیک احد حی، آیا یکی از این پدر و مادر تو زنده هستند؟ این سوالایی که رسول صلی الله علیه و سلم قال نعم بل کلاهما، رسول صلی الله علیه و سلم یکی از اینها گفتن حیات دارن، یا پدر یا مادر، گفت بله یا رسول الله، بلکه هر دو حیات دارن. فرمودن فتبغ الاجر من الله، بازم رسول الله صلی الله علیه و سلم آیا اجر میخوای از جانب الله سبحانه و تعالی، پاداش میخوای؟ قال نعم یا رسول الله، پس چی میخوام؟ میخوام اجر، پاداش. رسول صلی الله علیه و سلم فرمودن ارجع، برگرد، الى والدیک فاحسن صحبتهما، برگرد برو نزد پدر و مادر، بهترین جهاد اینه که تو در خدمت پدر و مادر باشی. این نشان دهنده اینه که رسول صلی الله علیه و سلم، شما ببینیم لحظه فکر بکنیم، ما در آیات و بعضی احادیث که میایه این که قرآن میفرمایه شما تدبر کنیم، شما تفکر داشته باشیم، تدبر با آیات قرآن، تدبر با احادیث رسول صلی الله علیه و سلم یا تفکر با احادیث رسول صلی الله علیه و سلم اینه که جهاد در خیر القرون همرکاب با رسول صلی الله علیه و سلم، در این جهاد دیگه
هیچ شک و تردیدی در حق و حقانیت این نیست. رسول صلی الله علیه و سلم میفرمایند اگر میخواهید که اجر رو به پیشگاه الله سبحانه و تعالی داشته باشید، برو خدمت پدر و مادر و در نزد اونها نیکوکاری داشته باش. پس گفتیم که از جمله مقام ها و یا موارد یا مجالات احسان که بیان شده، احسان به والدین هست. یعنی مسئله احسان به خلق، بندگان والدین قرار هست. دارن. مسئله حرف زدن به هیچ عنوان هر فرزندی به پدر یا مادر خود بگه که شما نمیفهمید، شما نمیدانید، دوران شما گذشته، این حرف هایی است که از زبان یک محسن بیرون نمیشه، از زبان یک مسیء بیرون میشه. یا مثلا امروزه در غرب یا در اروپا مسائلی که پدر و مادر که وقتی سن نابالا میره در کهولت سن قرار میگیرن، میبرن در جای خاصی که هست اونها رو قرار میدن و فرزند از خدمت پدر و مادر محروم میمانه. اما در اسلام تاکید شده الجنه تحت اقدام امهات، جنت رو میخواهید خدمت به پدر و مادر داشته باش، خصوصا مادر. پس در این راستا حقوق والدین و جایگاه والدین و عظمت والدین اینها باید رعایت بشن. اینها در رأس یعنی احسان هست، با بندگان قرار دارن. احسان وقتی که پدر مریض هست، مادر مریض هست، انسان بره دیگه مریضا را تداوی کنه، این احسان نیست. این احسان تو پدر و مادر فراموش کردی، تو نزدیکان خود را فراموش کردی. کسی که الله سبحانه و تعالی حق و حقوق از او، خدمت او، احسان به او واجب دانسته و لازم دانسته. رسول صلی الله علیه و سلم وقتی که به منبر بالا می شدن گفتن آمین، پله دیگر گفتن آمین، زینه سوم گفتن آمین. بعد از پایین شدن صحابه یا رسول الله این آمین گفتن شما رو ما نفهمیدیم چی بود؟ گفتن جبرائیل آمد روز جمعه یا وقت خطبه در حال بیان کردن موعظه، جبرائیل آمد که یا محمد من دعا میکنم تو آمین بکن. دعا جبرائیل بکنه آمین ار پیامبر بگه او دعا چگونه دعایی است. هلاک باد آن انسانی که پدر و مادر را در کهولت سن، یعنی در سن بالا در میابه و خود را به وسیله خدمت و احسان به اونها وارد جنت نمیگردانه، هلاک باد. جبرائیل علیه السلام این دعا را میکنه، رسول صلی الله علیه و آله آمین میگه. پس این نشان دهنده اینه که الله سبحانه و تعالی میخواد که فرزندان را متوجه بسازه که اگر الله رب شما هست، رب حقیقی هست، شما یک رب مجازی هم دارید. یک ربی که شما را پرورش میده، از طفولیت بزرگ میکنه، باعث وجود شما بوده، وجود شما شده، تمام دردها کشیده، تمام رنجها برده، شبها را بیخوابی کشیده، گرسنگی کشیده، مشکلات را تحمل کرده، درد و رنج بالاخره. اگر مادر داخل خانه درد و رنج را تحمل کرده، پدر بیرون از خانه به خاطر به دست آوردن نفقه و بالاخره اینها تحمل کرده. اینه که الله سبحانه و تعالی یکی از نشانه های ولد صالح و اولاد صالح ای را گذاشته که ولد صالح چی کسیه؟ کسیه که با پدر و مادر دعا میکنه، دعا میکنه و چی میگه؟ پروردگارا رب ارحمهما کما ربیانی صغیرا. در این عظمت و بزرگی احسان به والدین نشان میده. پس در بحث احسان با بندگان در قدم اول و در پایه نخست و بالا والدین قرار داره. بعد از اون چه کسانی است؟ یعنی اقارب هست یا معلم انسان هست، یا اگر میشه برخی از این افرادی که مستحق تر هستن و به ترتیب اگر ذکر بکنیم، چون وقتی برنامه هم تقریبا 4-5 دقیقه بیشتر نمونده. اگر به ترتیب بخوایم بیان بشه و 4-5 دقیقه شاید وقت اجازه نده. بعد از والدین الله سبحانه و تعالی مسئله احسان به ذوی القربا والیتاما. ذوی القربا اقارب، خویشاوندان، کسانی که محارم انسان هستند، کسانی که از اقربای انسان هستند. بعد از اونها یتام هستند،
مساکین هستند که الله سبحانه و تعالی در نص قرآن بعد از این که میگه و بالوالدین احسانا ذوی القربى والیتامى والمساکین و همچنین بعد از این احسان به همسایه هست. بسیار مسئله مهمیه احسان به همسایه. رسول صلی الله علیه و آله میفرماید من کان یؤمن بالله والیوم الاخر فلیحسن الی جاره. نیکوکاری میکنه به همسایه خود. رسول صلی الله علیه و آله میفرمایند که چنان حقوق همسایه، جبرائیل بر من تاکید میکرد که من بعضی وقت پریشان میشدم، میترسیدم که این همه تاکید شاید سبب بشه که آخر همسایه از همسایه میراث ببره. پس به اینه که از جمله اولویت ها که ما احسانی داشته باشیم، نیکوکاری داشته باشیم به همسایه. همسایه چگونه احسانه؟ وقتی فقیره برایش کمک بشه، وقتی مریضه عیادت بشه، وقتی محتاج و احتیاجی داره به احتیاجاتش رسیدگی بشه. همچنین مسئله احسان در معاملات و تجارت و اینها که هست که در قسمت تجارت و معامله ما فقط چند نکته بیان میکنم. چگونه احسان در تجارت و اینها؟ دو نفر هستن، بیع و شرا دارن، حالا میخوان جز محسنین باشن. به اینه که این نکات رو باید رعایت بکنن، نکاتی که علما بزرگان سلف صالحین بیان کردن. مسئله در بیع و شرا گران فروشی نباشه. اگر گران فروش بود جز محسنین نمیشه. نکته دوم در بیع و شرا آسانگیر باشه. رسول صلی الله علیه و آله رحم الله میگن خدا رحم کنه کسی که در بیع و شرا سهل و آسانگیر هست. پس اگر گران فروش نبود جز محسنین هست. اگر در بیع و شرا آسانگیر بود جز محسنین هست. همچنین شخص میایه محتاجه، میخواد چیزی بخره، برایش به قرض دادن. امروز جنس سر میبره، فردا پولش را میده، پس فردا پولش را میده، یک روز دو روز بعد. پس در این راستا این جزء کسانی میشه که احسان و محسنین هست. کسی که وفا به عهد، حالا گفت که من این قرض فردا میدم، کسی که حالا قرض گرفته در مو وعده خود باید ایستاده باشه. این وقتی وعده خلافی کرد جزء محسنین نمیشه. پس باید کسانی که در بین اینا بیع و شرا صورت میگیره، او عهد و پیمانی که بسته میشه به او عهد و پیمان خود، به وقتش، بالاخره به زمانش، به اینها باید پایبندی کامله. نکته پنجم که گفتیم 6 نکته در این راستا باید متوجه بشه. پنجم اینه که در وقت بیع و شرا طرف نباید که در این خرید و فروش همدیگر متضرر بسازن. مثلا یک شخص باییه، یکی مشتریه، بایی نباید مشتری متضرر کنه، ضرر برای از او وارد کنه. اگر برایش ضرر وارد کرد و میفهمید در این مالش نقصانی هست، در این جنسش نقصانی هست، در این مواد نقصانی هست و این اشکال همان را بیان نمیکنه، نمیشه جز محسنین. این که الله سبحانه و تعالی بارها و بارها میگه ان الله يحب المحسنین و ان الله مع المحسنین فان الله لا يضيع اجر المحسنین. این همه یعنی بیش از 30 بار در قرآن محسنین و محسنین میگه. خب ساده نیست که انسان فوراً بیاید جز غیر از اشتباهات در این راستا. نکته دیگر اینه که شخص میخواد جز محسنین بشه، حالا به زعم خود و به گمان خود میاد در بین فقرا که امروزه در بین بعضی مناطق و اینها این رواج هست، میاد بین فقرا و مساکین اجناس و مال خود را به فروش میرسانه، ولی برای فقرا به قرض میده. به قرض میده چگونه؟ مثلا یک جنس قیمت از او 100 افغانی هست، 100 ریال هست، 100 دینار هست، 100 درهم هست. این برای فقیر میگه این را من برای تو به قرض میدم 6 ماه 5 ماه و بالاخره اما به 150 درهم یا به 150. این چنان قیمت از این بالا میبره که فقیر چون مستمن و پریشان هست مجبوره که این بخره. این جز محسنین نیست. محسن او کسیه که جنس برای فقیر در حال او به قرض بده، در حال مساعدت و کمک باشه، اینجا میشه جز محسنین. به هر حال نوع دیگر از احسان در کلام هست که درباره گفتن و سخن گفتن که الله سبحانه و تعالی آیات زیادی میفرمایه و قل لعبادی یقول التي هي احسن، و در قسمت صحبت کردن و جادلهم بالتي هي احسن، و همچنین و من احسن قولا ممن دعا الى الله و عمل صالح و قولوا للناس حسنا. اگر
وقت داشته باشیم که آیات رو تشریح بکنم، اگر وقت نداشته باشیم انشالله به برنامه بعد انشالله. انواع احسان البته بحث باز هم بحث وسیع و بحث جداگانه است که پیرامونش انشالله صحبت خواهیم کرد. وقت برنامه به پایان رسیده. در پایان برنامه از شما جهان سپاس و امتنان دارم و همچنین از بیننده های عزیز و گرامی که تا این لحظه با ما بودن. از تک تک شما تشکر میکنم و تا بحث بعدی که باز هم بحث احسان انشاءالله هست، تا آن دم و آن لحظه همه شما عزیزان را به پناه پروردگار یکتای به همتا می سپارم. السلام علیکم و رحمت الله تعالی و برکاته.